شکسپیر میگه من همیشه خوشحالم. میدانید چرا؟ برای اینکه از هیچ کس برای چیزی انتظاری ندارم. انتظار همیشه صدمه زننده است. زندگی کوتاه است، پس به زندگیت عشق بورز و خوشحال باش. لبخند بزن و فقط برای خودت زندگی کن. و این نکات را به خاطر داشته باش. قبل از اینکه صحبت کنی گوش کن. قبل از اینکه بنویسی فکر کن. قبل از اینکه خرج کنی درآمد داشته باش. قبل از اینکه دعا کنی ببخش. قبل از اینکه صدمه بزنی احساس کن. قبل از تنفر عشق بورز. زندگی زیباست، احساسش کن و لذت ببر.